به نام خالق هستی. چه کسی پول مرا برداشت؟ فصل دوم. از صاحبان دامداری و کشتارگاه بپرسید. تنظیم وقت مورد علاقه من برای نگهداری سهام تمام عمر است. وارون بافت. پدر پولدار بعد از اینکه من را به خاطر حرکت عجولانه برای سرمایه گذاری در سهام متقابل تأدیب کرد، اولین گفتگویمان را به یاد من آورد که البته اغلب این کار را می کند. این بحث راجع به روش سرمایه گذاری وی بود. او درسی مربوط به تفاوت بین صاحب کشتارگاه و دامداری را به من یادآوری کرد. جزیره بزرگ زیبا. در جزیره بزرگ هاوایی، جایی که در آن بزرگ شدم، گاوداری پارکر قرار داشت. وقتی در دبیرستان مشغول بودم، گاوداری پارکر بزرگترین گاوداری خصوصی در کل آمریکا بود. وقتی 16 ساله بود، پدر پولدار من و پسرش را به دیدن آن برد. آنجا هنوز هم جای زیبایی برای دیدن است. گاوداری بدور از شلوغی دیوانه کننده ساحل وایکیکی توسط کوههای بلند و تپه‌های سبز احاطه شده بود. زمینی وسیع بدور از آبهای تماشایی اقیانوس آرام، جایی که بزرگترین نیزه ماهی‌های جهان در آن زندگی می‌کنند قرار داشت. امروز شهر کوچک کامولا در قلب گاوداری جایی است که آرزو دارم یک روز در آن زندگی کنم. موقع بازدید از مزرعه ناگهان گاوچران‌هایی را دیدم که گاوها را از زمین‌های پرعلوفه جمع‌آوری و به کشتارگاه می‌بردند. اگرچه پدر پولدار نگذاشت ما سلاخی گاوها را ببینیم، ولی می‌دانستیم چه اتفاقی خواهد افتاد. این تجربه را هرگز فراموش نخواهم کرد. چند ماه بعد پدر پولدار ما را به دامداری برد. صبح خیلی زود دیدیم دامدار گاوهایش را به انبار کاه میبرد تا شیر آنها را بدوشد. این گاوها رفتار خیلی متفاوتی داشتند. درس مالی که پدر پولدار میخواست به ما بیاموزد همین بود. اگرچه هم صاحب کشتارگاه و هم صاحب دامداری گاوهایشان را به عنوان سرمایه می‌دانستند، ولی با سرمایهشان به طور متفاوت رفتار و از الگوهای تجاری متفاوتی پیروی می‌کردند. بازدید از کشتارگاه و دامداری یک تفاوت مهم را تایید می‌کرد: سود کلان در برابر گردش نقدی. به سادگی یک صاحب کشتارگاه را میتوان با شخصی که برای سود کلان سرمایه گذاری می کند مقایسه کرد. یک دامدار مانند سرمایه گذاری است که به دنبال پول نقد در گردش می باشد. یکی از دلایلی که بیشتر مردم پولشان را در سرمایه گذاری از دست می دهند یا فکر می کنند سرمایه گذاری پر از ریسک است، به خاطر این است که مثل صاحب کشتارگاه سرمایه گذاری می کنند. آنها برای سلاخی سرمایه گذاری می کنند، نه تولید شیر. گفتگو با سرمایه گذار سود کلان. می توانید با کسی برای سود کلان سرمایه گذاری کرده است با زبان خودش صحبت کنید. مثل ارزش شبکه من بالا رفته است. بهای خانه من افزایش پیدا کرده است. برای هر سهم $10 دادم و وقتی قیمت به 15 رسید سهام را فروختم. یک خانه خریدم، تعمیرش کردم و وقتی فروختم $23,000 سود کردم. درآمد شرکت رو به رشد است. بنابراین قیمت سهام هم باید بالا رود.
گفتگو با سرمایه گذار گردش نقدی همچنین می توانی با کسی که برای پول نقد سرمایه گذاری می کند با زبان خودش صحبت کنی، مثل بازگشت نقدی من از این ملک چقدر است؟ بازار به ازای هر سهام سود 56 سنت می دهد. آیا عامل درآمد یا کاهش بها خودت بودی؟ این یک قرارداد مربوط به شهرداری بدون مالیاتی است که 7% سود می‌دهد. از گواهینامه رهن مالیاتی 16% سود دریافت کردم. گفتگو با مشاور مالی. اغلب مشاوران مالی به شما میگویند وقتی جوان هستید سهام دارای رشد پرتکاپو را پیشنهاد میدهم و وقتی بازنشسته میشوید به شما درآمدی از سهام را پیشنهاد میدهم. ترجمه این مشاوره این است که وقتی جوان هستید برای سود کلان سرمایه گذاری کنید و وقتی پیر می شوید سراغ سرمایه گذاری با گردش نقدی بروید. بزرگترین فریب ها. از دلایل اولیه ورشکستگی خیلی از افراد در کنار طمع و فساد سرمایه گذاری برای سود کلان می باشد. در طی دوره خروشان تکنولوژی خیلی بد بود که سرمایه گذاران در شرکت‌هایی بدون درآمد و سود سرمایه گذاری کنند. آنها در بزرگترین فریب سرمایه گذاری کردند که به فریب‌های بزرگتر از خودشان امید داشتند. در اوج زمان خروشان بازار تکنولوژی پولهای سریع بیرون رفتند و بزرگترین فریب‌ها پدیدار شدند. آیا هنوز هم این اتفاق می‌افتد؟ پاسخ این است کاملاً. تلویزیون ملی. من در نیویورک به چند نشست مالی در تلویزیون ملی رفتم. کارشناس مالی شناخته شده ای ناگهان وارد شد و در مورد استراتژی سرمایه گذاری من سوال کرد. او با لبخندی گفت اوراق حدود 50% رشد داشته است. شما راجع به آن چه نظری دارید؟ با حالت پرتکاپوی جواب دادم خب که چه؟ مشخص بود که او یک سرمایه گذار سود کلان است و من سرمایه گذار گردش نقدی. او مثل گاودار سرمایه گذاری کرده بود و من مثل دامدار. همانطور می توانید تصور کنید باقی مصاحبه خوب پیش نرفت. وارون بافت می گوید بی‌معنی ترین دلیل در جهان برای خرید سهام رشد آن است. یک امتیاز خیلی مهم. هرگاه میشنوم شخصی میگوید سرمایه گذاری طولانی مدت انجام دهید میپرسم شما در چه چیز سرمایه گذاری کردید؟ آیا برای سود کلان سرمایه گذاری کرده اید یا گردش نقدی؟ اگر من در گردش نقدی سرمایه گذاری کنم واقعا نگران قیمت نمی شوم. اگر پول نقدم را بگیرم می توانم هر قیمتی را بپردازم. سود پولم همین امروز است، نه فردا، نه در دراز مدت. به عبارت دیگر پول را الان نشانم بده. یک مثال مسخره. سوال این است اگر به من $10 بدهید و من به شما ماهی $1 برای مدت 1 سال بدهم آیا سرمایه گذاری خوبی کرده اید؟ امیدوارم این گونه باشد. به عبارت دیگر شما پولتان را در 10 ماه میگیرید و بقیه آن پول سود می شود. یکی از دلایلی که خیلی ها ورشکسته می شوند این است که آنها ماهی $10 برای هر سهم به مدت 40 سال می پردازند و نمی دانند که 40 سال بعد پولشان سر جایش است یا نه. این چیزی است که می گوییم. دوباره قرار دادن پول. واضح است در اغلب موارد پولی باقی می ماند، اما چقدر؟ آیا کافی خواهد بود؟ حالا می توانم بشنوم یکی از شما می گویید مثال سرمایه گذاری $10 و بازگشت $1 در ماه یک مثال مسخره است. بگذارید مطمئنتان کنم که مثال مسخره نیست.
از آنجایی که بیشتر افراد آموزش دیده اند تا به دنبال سود کلان باشند، اغلب شکست می‌خورند و نمی‌توانند قدرت سرمایه گذاری پول نقد را ببینند. طرز فکر کشتارگاهی. یکی از دلایل ناامیدی پدر پولدار از من وقتی در سهام متقابل سرمایه گذاری کردم این بود که برای سرمایه گذاری با هدف سود کلان فریب خورده بودم. دلیل اینکه او من و پسرش را به کشتارگاه و دامداری برد این بود که می‌خواست به ما فرق بین سلاخی کردن و تولید شیر را بیاموزد. او اغلب می گفت وقتی شخصی می گوید آنها در بازار قتل کرده اند راست می گوید. بعضی از سرمایه گذاران فقیر کشته می شوند. سرمایه گذار به آرامی ورشکسته می شود و پول به سرعت از دست می رود. این موضوع همیشه و در همه بازارها نه فقط بازار سهام اتفاق می افتد. طرز فکر تولید شیر. همانطور که در این کتاب می‌خوانید می توانید مثالهایی از سرمایه گذاری $10 در حال حاضر و دریافت $1 در ماه برای 1 سال را بیابید که متحمل است، ولی باید مثال صاحب دامداری فکر کنید نه صاحب کشتارگاه. همانطور که در این کتاب جلوتر می رویم خواهید فهمید چرا وارون بافت گفت تنظیم وقت مورد علاقه من برای نگه داشتن یک سهام تمام عمر است. وارون بافت مثل دامدار فکر و عمل می کند. می دانم پدر پولدار هم همین کار را کرده است. مهم نیست در چه طبقه بندی از سرمایه گذاری می کنی. خیلی از مردم در تجارت سرمایه گذاری می کنند فقط برای اینکه پولشان را بزرگ کنند، آن را سلاخی کنند و به شخص دیگری بفروشند. همین اتفاق برای املاک اوراق بهادار نیز می افتد. برای درک بهتر پیام این کتاب باید طرز فکر کشتارگاهی به طرز فکر تولید شیر تغییر کند. سلاخی پیش می رود. یکی از دلایلی که سهام متقابل را دوست ندارم این است که من را به یاد حیات تغذیه می اندازد، جایی که گاوها برای سلاخی در آن چاق و فربه می شوند. تفاوت این است که حیات تغذیه سهام متقابل پر از سرمایه گذارانی است که با بالا رفتن ارزش سهام متنوع آنها فربه تر می شوند. سپس گاوچرانها وارد می شوند و پول آنها را می گیرند. متعادل بودن. خیلی ها فکر می کنند که من مخالف بازار سهام هستم. این درست نیست. من در واقع مخالف بیخبری، طمع زیاد و حماقت هستم. این فربه شدن سرمایه گذاران کوچک در تمام بازارها اتفاق می افتد. من این قضیه را هر روز در بازار املاک می بینم، همانطور که حق دعاوی‌ها سلب می شود. خیلی از اشخاص خانه هایشان را از دست می دهند و سرمایه گذاران حکم تخلیه آنها را از املاکی می گیرند که بهای زیادی برایشان داده اند. وقتی نرخ سود بالا می رود، بزرگترین نادانان بازار املاک به سلاخی کشیده می شوند. دلیل اینکه به مجری محبوب تلویزیون ملی در زمان آغاز گفتم خب که چه، این بود که نمیخواهم سلاخی شوم. نمیخواهم درون بازاری کشیده شوم که قیمت سهام در آن در حال رشد است یا قیمت املاک افزایش می‌یابد و یا نرخ سود افت دارد. اخبار. گزارشی از بازار سهام شنیدم که این گونه بود: روز اول بازار سهام امروز رشد کرده است. بالا رفتن عظیم قیمت‌ها به چشم می‌خورد. روز بعد بازار سهام امروز افت شدیدی داشته است. به نظر می‌رسد سرمایه گذاران پس از رشد قیمت دیروز سود خود را بیرون کشیده‌اند. روز بعد بازار سهام امروز
رشد داشته است. فکر می کنم این رشد قیمتی است که انتظارش را داشتیم. روز بعد گزارش داشتیم که افراد داخل بازار سهام شروع به فروش کردند. برای همین بازار امروز سقوط کرده است. روز بعد بازار سهام به خاطر درآمدهای زیاد رشد داشته است. روز بعد بازار افت پیدا کرده است. شایعه‌ای مبنی بر این که دولت نرخ سود را بالا خواهد برد به گوش می رسد. واقعیت، چیزی که در واقع این اخبار به ما میگوید آن است که سرمایه گذاران به آرامی به گذاشتن پول در بازار ادامه میدهند و امیدوار هستند که قیمتها بالا رود. هر وقت قیمتها افزایش می‌یابد، پول شتابدار پول آنها را از بازار خارج می کند. سرمایه گذاری برای سود بزرگ شرط بندی است. هر وقت شما با امید اینکه اتفاقی بزرگ در آینده رخ دهد سرمایه گذاری می کنید، در اصل شرط بندی کرده اید. این دلیل سرمایه گذاری برای سود کلان است. این اشتباه نیست. آنچه مهم است شناخت اهداف سرمایه گذاریتان و فریب نخوردن می باشد. شرط بندی روی سوپر جام. سرمایه گذاری برای سود کلان مثل شرط بندی در شروع فصل فوتبال روی تیمی که سوپر جام را میبرد است. در حقیقت شرط بندی روی تیمی است که قهرمان خواهد شد. ریسک پایین‌تری نسبت به سرمایه گذاری برای سود کلان دارد. چرا؟ چون تیم‌های اندکی در لیگ فوتبال وجود دارند ولی هزاران سهام و سهام متقابل برای انتخاب موجود است. اهمیت اولویت بندی. با وجود تمام چیزهایی که گفتم خودم برای سود کلان سرمایه گذاری کردم. گهگاه شرط بندی می کنم و گهگاه برای اطلاعات محرمانه داغ سرمایه گذاری می کنم. تفاوت در اولویت است. شما در این کتاب روش پدر پولدار که از اولویت زیر تبعیت می کند را در می یابید. 1. گردش نقدی. 2. قدرت نفوذ. 3. مزیت‌های مالی. 4. سود کلان. اغلب سرمایه گذاران فقط برای سود کلان سرمایه گذاری می کنند. شما در اغلب صورت حسابهای بازنشستگی می بینید که سرمایه گذاران متوسط از گردش نقدی به دور هستند، دارای قدرت نفوذ کم یا اصلاً هیچ هستند. مزیت‌های مالیاتی کمی دارند و پولشان در حال پروار شدن است. وقتی تمایلات بازار تغییر کند، گاوچرانها سر می رسند. پول حساب زده از دور خارج می شود و این بازنشستگان هستند که ورشکسته می شوند. حتی شاهزاده ولز از بازار خارج می شود. چند سال پیش یکی از روزنامه‌های صبح گزارش کرد شاهزاده با یک حرکت محتاطانه به سمت املاک قتل آرامی را مرتکب شد. دوباره کلمه قتل و آرام را میشنوید که بیان می‌دارد شاهزاده تا انجام کامل این تغییر به کسی چیزی نگفته است. مقاله ادامه می‌دهد. لندن، شاهزاده ولز ماه آینده بعد از حرکت به موقع از بازار سهام به سمت بازار املاک گزارش سود املاک 700 ساله خود را اعلام خواهد کرد. عبارت جدید شاهزاده یعنی شاه املاک وقتی ظاهر می شود که اعلام می شود املاکی که دوک کورنوال بعد از به تخت نشستن به ارث میبرد سود 25 میلیون دلاری در آخرین سال مالی را داشته است.
این رقم افزایش 25% در سال گذشته را نشان می‌دهد، در حالی که خیلی از تجار سقوط سالیانه سود به خاطر رکود اقتصادی را اعلام کردند. این مقاله دلیل دیگر ثروتمند شدن ثروتمندان را روشن می‌کند، در حالی که ثروتمندان به آرامی پولشان را حرکت می‌دهند. افراد کوچک در حیات تغذیه پروار می شوند و منتظر سلاخی می مانند. این که در حیات تغذیه فربه‌تر شوی اشتباه نیست، ولی باید به یاد داشته باشی که قبل از آمدن گاوچرانها آنجا را ترک کنی. این کتاب درباره قدرت گردش نقدی است. پدر پولدار به من به جای آموزش سلاخی کردن سرمایه‌ام یاد داد سرمایه‌ام را توسط گردش نقدی رشد دهم تا اندازه گله‌ام بزرگتر شود. هر سال گاوها به جای رفتن به بازار گوساله می‌زایند و گردش نقدی افزایش می‌یابد. من در کتاب 4 راه پولسازی راجع به ساخت خط لوله به جای حمل کردن مداوم سطل‌ها برای آبرسانی به یک روستا نوشتم. در این مثال ساخت خط لوله مثل سرمایه گذاری برای گردش نقدی و حمل سطل‌ها مثل سرمایه گذاری برای سود کلان است. هرگاه شخصی را می‌بینم که می‌گوید یک خانه بزرگ پیدا کردم، خریدم، تعمیرش کردم و بعد از فروختن $25,000 سود کردم، می‌دانم به کاری که کرده است افتخار می‌کند، اما در نظر من کار سختی انجام داده است. در واقع برای من مثل حمل کردن سطل‌ها به جای ساخت خط لوله است. این کتاب راجع به ساخت خط لوله است. این کتاب راجع به ساخت خط لوله است. در نتیجه پول نقد جریان می‌یابد و شما آزادی پیدا می‌کنید. همچنین این کتاب راجع به توسعه دادن ابعاد خط لوله شما نیز هست. وقتی تجارتی را شروع می‌کنم، اغلب تنها گردش نقدی گردش است که از کیف پول من جاری می‌شود. بعد از آن گردش شروع به چکیدن از خط لوله به اندازه حیات خانه می کند. هرچه زمان می گذرد شغل من به عنوان یک تاجر ابعاد لوله را وسعت می دهد. شغل من کشتن یک تجارت املاک و یا اوراق بهادار و بعد به دنبال تجارت املاک یا اوراق بهادار دیگر گشتن نیست. برای من این که به مثابه حمل کردن سطح‌های آب به جای ساخت خط لوله است. به محض اینکه پول نقد جریان می‌یابد به سمت دسته دیگری از سرمایه می‌رود و ادامه دارد تا به سومین دسته برسد. شغل من به جای خرید و فروش و سعی در حدس و گمان و یا داشتن گوی شیشه‌ای بازار، ساختن خط لوله و وسعت دادن مداوم ابعاد آن است. یک مثال معروف. یکی از دلایلی که مکدونالد را در کتاب پدر پولدار پدر بی پول مطرح کردم این بود که مکدونالد یکی از بهترین مثالها از فرمول 3 دسته سرمایه با خط لوله به هم متصل است. ری کراک با نقشه تجارتی شروع به کار کرد که بازار همبرگر برخی از بهترین املاک در جهان را خریده بود. بعد از اینکه شرکت رشد کرد و برخی از املاک خوب خود را فروخت، املاکی که در نبش تقاطع‌های پر رفت آمد خرید و وارد بازار سهام شد، هر وقت دید مکدونالد در یک تقاطع پر رفت آمد واقع شده است، تجارت همبرگر را به یاد بیاورید. یعنی خرید املاک نبش خیابان و فروش جهانی میلیون‌ها سهام، اوراق بهادار. این راهی واقعی است که یک ثروتمند در آن سرمایه گذاری می کند. همسر ری کراک، جون، در سال 2003 از دنیا رفت.
تجارتی که با هم ساخته بودند در کل جهان پخش شده بود. میلیون ها فرصت شغلی ساخته بود و خیلی ها را ثروتمند کرده بود. جون کراک بیشتر از ثروتمند بودن به خاطر سخاوتمند بودن معروف بود. تخمین زده می شود او میلیاردها دلار به خیریه ها و افراد مستحق بخشیده است. وقتی می شنوم مردم می گویند ثروتمندان شریر و طماع هستند، از آنها می خواهم داستان مکدونالد را بخوانند. این راه آسان نیست. آیا این آسان ترین راه سرمایه گذاری است؟ جواب نه می باشد. آیا این راه برای سرمایه گذاری سودمند است؟ به نظر من جواب بله می باشد. شخصاً این سفر را با جدیت در سن 25 سالگی شروع کردم، اما بعد از 35 سالگی وظیفه ساخت خط لوله بین سرمایه ها آسانتر و لذت بخشتر شد. امروز بعد از وارد شدن به کوارتر 4 بازی پول، خط لوله قوی‌تر و بزرگتر شده است و پول نقد بیشتری در گردش می باشد. این برای من سرمایه گذاری طولانی مدت است. همانطور که پدر پولدار است، 2 نوع مشکل پول وجود دارد. یک، اینکه پول کافی نیست و 2، اینکه مبلغ پول خیلی زیاد است. کدام مشکل را می خواهید؟ وارون بافت می گوید مردم ترجیح می دهند هفته دیگر بلیت بخت آزمایی را ببرند تا اینکه فرصت آرام ثروتمند شدن را بیابند. چرا خیلی ها برای گردش نقدی سرمایه گذاری نمی کنند؟ اغلب در سمینارهایم میپرسم چرا خیلی از اشخاص در گردش نقدی سرمایه گذاری نمی کنند، در حالی که جوابهای زیادی وجود دارد. من باور دارم یک دلیل اولیه باعث می شود گردش نقدی خوب با قیمت خوب به سختی پیدا می شود. اگر از خیلی از مشاوران مالی چه تجارت بفروشند چه املاک و یا اوراق بهادار بپرسید، خواهید گفت اگر از خیلی از مشاوران مالی چه تجارت بفروشند چه املاک و یا اوراق بهادار بپرسید، خواهند گفت این کار نشدنی است و دلیل این گفته آن است که احتمالاً نمیتوانند این کار را انجام دهند. اگر می توانستند معطل نمی کردند. شغل آنها سرمایه گذاری نیست. شغل آنها فروش است که با آن می توانند غذا بر سر میزشان بیاورند. وقتی پاداش آنها بر اساس خرید و فروش سرمایه باشد، آنها در نوعی از تجارت سرمایه هستند که سود کلان تولید می کنند، نه سرمایه‌ای که گردش نقدی می سازند. در حقیقت سرمایه گذاری از فروش سرمایه شکست بزرگی می‌خورد و آنها کمیسیون حراجی خود را دریافت می‌کنند. یکی از دوستانم اخیراً راجع به رسوایی‌های سهام متقابل با من صحبت می‌کرد و می‌گفت صنعت سهام متقابل همیشه سرمایه‌ها را به طور سطحی مورد توجه قرار می‌دهد که سرمایه گذاران متوسط آن را درک نمی‌کنند. خوشحالم که این نکته بالاخره روشن شد. اگرچه کلمه سطحی مورد توجه قرار گرفتن کمی سختگیرانه است، اما اینها هزینه هایی است که سهام متحمل می شود، خواه ارزش بازار بالا رود یا سقوط کند. تضمین و کمیسیون مبادلات تمام سهام متقابل را نیاز دارند تا ساختار قیمتشان در میز قیمت استاندارد شده در برابر اطلاع نامه سهام جهت جمع‌آوری سرمایه برای شرکت فاش شود. شما چقدر از این اطلاع نامه ها را خوانده اید؟ اگر سرمایه‌تان را به دلال می سپارید، از او بپرسید چگونه می خواهد سود را پرداخت کند.
آنها ممکن است توسط هزینه‌های علل‌حساب حراجی یا پرداخت هزینه‌های پیامد دیگر که اگر در دوره اول آنها را بفروشید راه انداخته می‌شوند پاسخ می‌گیرند. همچنین سهام توسط گرفتن هزینه‌های بالا از شما به دلال سود می‌دهد. دلال ممکن است حق مدیریت هم بگیرد زیرا پول شما را مدیریت کرده است. 1 تا 5.1% از ارزش سالیانه حساب شما برای سهام متقابل. به علاوه ممکن است حق مشاوره برای واسطه مالی شدن مثل حق دلالی، شرکت بازرگانی برای نگه داشتن حساب یا مشاوره سرمایه گذاری هم پرداخت کنید. این هزینه ها خیلی بیشتر از هزینه های فاش شده در مسیر سهام متقابل هستند. هزینه های سهام متقابل: هزینه های صاحب سهم که مستقیما به سرمایه گذار برای معاملات برمی گردد. حد اکثر هزینه فروش به خاطر خرید، حد اکثر هزینه فروش معوق به خاطر سهام فروخته شده یا باز خریده شده. حد اکثر هزینه فروش در سود سهام دوباره سرمایه گذاری شده وقتی سود سهام دوباره در خرید سهام اضافه سرمایه گذاری می شود. هزینه های بازار خرید: هزینه هایی که سرمایه گذار در باز خرید سهام متحمل می شود. هزینه مبادلات: هزینه هایی که سرمایه گذار در انتقال پول از یک سهام به سهام دیگر از همان خانواده متحمل می شود. هزینه های عملیاتی سالیانه سهام که قبل از درآمد از سرمایه سهام کم می شود و سرمایه گذار باید بپردازد. هزینه مدیریت مربوط به مشاوره سرمایه گذاری سهام برای مدیریت آن است. هزینه های پراکنده، پرداخت به بازار، تبلیغات و متخصصان فروش توسط قانون نمی توانند از 1% میانگین سهام خالص در سال تجاوز کنند. می تواند شامل هزینه خدمات تا 25% میانگین سرمایه سالیانه قابل پرداخت به متخصصان فروش برای خدمات حسابداری سرمایه گذار باشد. سایر هزینه ها مثل هزینه انتقال، خدمات تلفن، معاف از مالیات، اطلاعات وبسایت، نگهداری گزارشات، پرینت، ایمیل. هزینه های عملیاتی کل سالیانه سهام جمع کل هزینه های عملیاتی واقعی سهام به عنوان درصدی از میانگین سرمایه خالص. چرا سودهای کلان راحت به فروش میرسند؟ سوال بعدی که اغلب میپرسم این است که چرا سودهای کلان راحت به فروش میرسند در صورتی که سرمایه گذاری برای سود کلان ریسک پذیر است؟ جواب این است فروش رویا راحت است. پدر پولدار اغلب می گفت مشکل رویاها حقیقت است. وارون بافت می گوید میل ذاتی به شرط بستن همیشه با افزایش اندازه جایزه در برابر هزینه ورودی کم بیشتر می شود. مهم نیست سوگندهای واقعی چقدر ضعیف باشند. برای همین است که شرکت‌های بخت آزمایی جوایز را اینقدر تبلیغ می‌کنند و جوایز بزرگ شرط بندی ها را معرفی می‌کنند. چرا این کتاب متفاوت است؟ این کتاب متفاوت است چون در ابتدا روی سرعت گردش نقدی تمرکز دارد. یکی از مهمترین درس‌هایی که از پدر پولدار آموختم این بود که اجازه ندهم پولم در بانک یا حیات تغذیه برای سالها منتظر بماند. شغل و وظیفه پول من کار سخت برای من و به دست آوردن سرمایه بیشتر است، به منظور شتاب دادن سرعت پول در بین دسته های مختلف سرمایه.
هر کسی باید قدرت‌های زیر را بداند و استفاده کند. پول اشخاص دیگر، نهاد منتخب، قوانین مالیاتی. به این موضوع در ادامه کتاب بیشتر پرداخته می شود. این قدرت ها هستند که به پول شما سرعت و محافظت را می دهند. چرا سرعت مهم است؟ از دلایل مهم بودن سرعت پول این است که اگر سریع حرکت نکند اغلب توسط مالیات‌های درنده جلب می شود. شانس کمی برای نفوذ در پول دیگران را دارد و هدفی برای دزدان می شود. پول کسانی که در حساب‌های بازنشستگی برای سالها قرار گرفته است سرعت کمی دارد. در نتیجه آنها مالیات‌های اضافی می‌پردازند و پولشان مستعد از بین رفتن توسط دزدان، سرمایه گذاران سریع و نیروهای بازار میباشد. بنابراین چرا این کتاب متفاوت است؟ متفاوت است چون بیشتر مربوط به سرعت پول شماست تا میزان سرمایه‌ای که سرمایه گذاری می کنید. بهتر فهمیدن پیام این کتاب. برای درک باقی این کتاب باید بفهمید سرمایه گذاری برای گردش نقدی متفاوت با سرمایه گذاری برای سود کلان است. ذهنیت سرمایه گذار سود کلان با ذهنیت سرمایه گذار گردش نقدی متفاوت است. گاودار و دامدار هر دو گاوهایشان را سرمایه می دانند. تفاوت در رفتار متفاوت آنها با سرمایه است. بیشتر افراد برای سود کلان سرمایه گذاری می کنند. دلیل دیگر این که زمان زیادی را به تفاوت بین سرمایه گذاران سود کلان و سرمایه گذاران گردش نقدی اختصاص می دهم این است که بیشتر مردم برای سود کلان سرمایه گذاری می کنند. برای همین صنعت مشاوره سرمایه گذاری آموزش های عمده‌ای دارند و در آخر برای همین است که سرمایه گذاران فکر می کنند سرمایه گذاری ریسک پذیر است. مهارت در برابر شانس. در حالی که سرمایه گذاران سود کلان زیادی هستند که مهارت‌های شگرفی دارند، بیشتر سرمایه گذاران سود کلان روی شانس حساب می‌کنند نه مهارت. به هر حال سرمایه گذاری برای گردش نقدی هم دانش و مهارت شگرف نیاز دارد. لحظه ای که فردی شروع به سرمایه گذاری برای گردش نقدی می کند بلافاصله متوجه می شود بیشتر سرمایه گذاری های گردش نقدی نیست، حداقل نه برای قیمت درست. لحظه ای که شخصی برای گردش نقدی شروع به جستجو می کند می فهمد بیشتر آن سرمایه گذاری ها بد هستند. واقعاً راه رفتن در دفاتر برنامه ریزان مالی و خریدن سهام متنوع که هزینه زیادی دارد آسان است. واقعاً خرید تکه‌ای زمین و از دست دادن پول آسان است. نیازی نیست دانشمند فضایی باشید تا تجارتی را شروع کنید و ورشکسته شوید. مهارت واقعی سرمایه گذاران واقعی کسب سرمایه های گردش نقدی است. پول را به جای از دست دادن به جیب وارد می کند. کسب سرمایه‌ای که گردش نقدی باشد مهارت و کمی شانس می خواهد. اگرچه دوست دارم خوش شانس باشم، اما باید روی مهارت‌های مالی برای حفاظت از آینده مالی هم حساب کنم. بهبود بخشیدن شانستان. خیلی از مردم باور دارند که خوششانس هستند و این باور تا وقتی بدشانسی نیاورند ادامه دارد. خیلی ها تمایل دارند باور کنند که این اتفاق برای دیگران میافتد نه برای من. از آنجایی که این هدیه بزرگ یعنی زندگیم را دارم احساس خوششانسی می کنم. وقتی
پای امنیت مالی و آزادی مالی به میان می آید، روی شانس حساب نمی کنم. در فصل‌های آینده می آموزید چطور گردش نقدی خود را زیاد و از آن محافظت کنید. همچنین یاد می گیرید چطور شانستان را با هوشمندی افزایش دهید و با گرفتن مشاوره‌های خوب از مشاوران درست باهوش‌تر شوید. مشاوره‌های درست از مشاوران درست. برنامه تلویزیونی می دیدم که خانمی روی صحنه ایستاده بود و می گفت به نظر می آید مرد اشتباهی را انتخاب کردم. مجردی زن برنامه خندید و گفت انتخاب کردن یک مرد خوب است. مشکل شما این است که شخص اشتباهی را انتخاب کرده اید. پدر پولدار می گفت فقط برای اینکه کسی کارت تجاری و شرکت مالی بزرگ با عنوانی بزرگ دارد دلیل نمی شود چیزی راجع به سرمایه گذاری بداند. خیلی از مردم به افراد اشتباهی زنگ می زنند و شمارهشان را می دهند. هدف این کتاب مقصر دانستن کسی برای از بین رفتن پول مردم نیست. به جای سرزنش شخص یا گروهی برای ورشکستگی‌های شخصی، بهتر است مسئولیت اتفاقی را که برای ما افتاده قبول کنیم، از اشتباهاتمان درس بگیریم و به دنبال مشاوره‌های درست از مشاوران درست باشیم. این کاری بود که پدر پولدار بعد از سرمایه گذاری من در سهام متقابل انجام داد. او مرا به مشاوران درستی معرفی کرد، ولی همچنین به من یاد داد که هر مشاوری نقطه نظر خودش را دارد. باید یاد می گرفتم که چه مشاوری برای من درست است. کلمه تشویق. اکثر مردم باید سخت کار کنند، پولشان را به مدیر مالی بدهند و امید داشته باشند مدیر مالیشان سرمایه گذار باهوشی باشد. از آنجایی که فهمیدم این بهترین روش برای سرمایه گذارانی است که مایل به یادگیری مسائل مالی نیستند، برای من هم ریسک پذیر است و همین که نه لذتی در آن می باشد و نه سودی. قبل از اینکه ادامه دهم مایلم چند کلمه تشویقی مطرح کنم. وقتی تجارت شروع می شود و می فهمم که نمی توانم به سرعت ثروتمند شوم و باید شروع به ساختن یا خریدن سرمایه کنم، خیلی دلسرد می شوم. بنابراین در میابم چطور برخی از شما در این لحظه احساس یأس دارید. وقتی به ساختن 2 یا 3 دسته سرمایه فکر می کنید، در صورتی که حتی 1 دسته سرمایه هم ندارید، کلمات تشویقی من اینها هستند: به ساختن یا کسب سرمایه در 2 یا 3 دسته فکر کنید که به اندازه یادگیری 2 یا 3 بازی وقت می گیرد. به عنوان مثال به خودتان بگویید 10 سال وقت می گذارم تا تنیس، راکتبال و گلف یاد بگیرم. اگر حتی امروز در هیچ کدام از آن ورزش ها خوب نباشید، بعد از 10 سال در هر 3 آنها می توانید خوب عمل کنید. می توانید از دوستانتان خیلی بهتر باشید، به خصوص اگر هیچ آموزشی در این رشته ها در مدت 10 سال ندیده باشند و همین اتفاق برای پول و سرمایه گذاری می افتد. سالها کوشش کردم. بعد از 10 سال تقریباً در بازی خوب عمل می کردم، حتی اگر امتیازاتم خوب نباشد. بعد از 20 سال بهتر بازی کردم و امتیازاتم بهتر شد. به عبارت دیگر، اکنون بیشتر از برخی دوستانم که وقتی جوان بودم بیشتر از من پول در می آوردند درآمد دارم. بله، من سخت و آرام کار کردم و دور خود را پر از اشخاص باهوش کردم. برای شماهایی که از شروع می ترسید بدانید که من هم می ترسیدم. باز هم دوستانی یافتم که برای شروع به من کمک کردند.
سالها پیش من و همسرم کیم در کابین چوبی پوشیده از برف نشسته بودیم و برای 10 سال آینده زندگیمان برنامه می ریختیم. 10 سال بعد ما آزادی مالی خود را پیدا کردیم. همانطور که پدر پولدار می گفت اگر به خودتان زمان دهید هر چیزی برایتان متحمل است آنچه شما حس می کنید. خیلی از مردم میگویند چیزی که پیشنهاد میدهید خیلی ریسک پذیر است. پاسخ من این است من پیشنهاد نمیدهم. به سادگی ثروتمند شدن ثروتمندان را شرح میدهم. آنها میگویند خب خیلی ها چیزی که نوشته اید غیر ممکن است. خیلی از مردم کاری که نوشتم را انجام میدهند. من هم انجام دادم. همونطور خیلی از ثروتمندان. من باور دارم این به خود شخص بستگی دارد که غیر ممکن است یا نه. میدانم وقتی اولین بار شروع کردم احساس مشابهی داشتم که این کار غیر ممکن است. سالها تلاش کردم اما امروز درآمد من از درآمد یک عمر بعضی از مردم بیشتر است. این مربوط به انتخاب شخص است. ما در کشور آزادی زندگی می کنیم. شما چه حسی دارید؟ میفهمم کاری که کردم و چیزی که نوشتم راه آسانی نیست. راه سخت را انتخاب کردم چون راه آسان برایم معنایی ندارد. برای من موارد زیر هم معنایی ندارد. داشتن شغل کارمندی، سخت کار کردن برای چیزی که صاحبش نمیشوم و نمیتوانم آن را بفروشم و اگر دست از کار بکشم گردش نقدی متوقف می شود. پول خود را در برنامه بازنشستگی 25 ساله بگذارم و تا وقتی 65 سال می شوم آن را نبینم. می خواهم پولم کمتر از 5 سال برگردد و همچنین سرمایه را حفظ کنم. نمی خواهم سرمایه را سلاخی کنم تا پولم را برگردانم. پولم را در حیات تغذیه به مدت 40 سال رها کنم تا در معرض تاراج گاوچرانها، کلاهبردارها و آشوبهای بازار قرار گیرد. بالاتر از آن بیشتر هزینه مدیریت سهام حدود 6.1% در سال است، حتی اگر منکر آن شوند. بعد از 40 سال پول بیشتر و بیشتر می شود، صرف نظر از اینکه هیچ سودی در سهام کسب نکنیم. دوستان، باور کنید هر حسی که داشته باشید انتخاب‌های زندگیتان را مشخص می کند. چیزی که برای من معنا دارد پیدا کردن مشاوره درست از مشاوران درست به جای فروشنده است تا سرمایه خود و خط لوله بین سرمایه ها را بسازم تا ارزش گردش نقدی و سرعت پولم را بالا ببرم. بقیه کتاب راجع به حسی است که وقتی 35 ساله بودم داشتم. امیدوارم برای شما و آینده تان هم معنا داشته باشد. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.